اما چه کنایی بدیم که از صبح تا شب باید صدای سنگ فرز بشون همین مغزمه. هر کوچه ای شنیدی برنامه. برای ساختمان سازی پیشرفت همینه ده. برای پیشرفت شهر داغون کردن همه اعصاب و روانه. ایتو کنن فرار مغزه ایجاد بنده. یعنی تو کنی ساختمان نسازیم؟ نکنم نسازیم، کم سر صداترم تینیم بسازیم. به جای نمای سنگی تینیم سیمانبری بکنیم. ایجور سر صدام ندانه. نمای سیمانی؟ آها. خب مهاجرت مردم چرا ربطی به نمای ساختمان و سنگ و فرز؟ الان یک تا خاطره تعریف کنم تا خوب متوجه ببی. دو تا رفیق بون، یک تا نابغه علمی و یک تا شلخته و در نخور. اونی که نابغه بود تحصیلات عالی بوده بود، از خارج پیشنهاد کار داشت ولی نشد. او تا این مملکت من به مردم خودم خدمت کنم. و یک تا رفیقه کارهای مختلفی بوده، آخرش هم بشه سنگکار و ساختمانی بود. چون آدم شلخته بود، یک تا از سنگان خوب جانزه بود. او سنگه بکت و رفیق نابغه سر من و متاسفانه اینو بکشته. این نشون دهنه که اگه مغزی مهاجرت نکنه این مغز ایر داغو نکنه. چرا با داستان مرگ مردم شوخی کنی؟ خیلی زشته. مشوخی کردنم که جدی کده دارم. آها، پس فرق شوخی و جدی ندانی. فقط تو دونی آقای پروفسور. چه وضعیتی بابا؟ هیچ که آدم حرف نفهمنه. منم باید فرار مغزا بخونم. ای زهر مار، کله پدر هرچی سنگ فرز بنا بود از خراب کاری بکنه.